اگه به شما بگن دو ویژگی خودرو که باعث میشه ایمنی بیشتری داشته باشین رو نام ببرید، به احتمال زیاد لاستیکا در بین پاسختون نیست و این موضوع بسیار نگران کننده است، چون لاستیکا تنها نقطه اتصال خودرو با سطح جاده است و حرکت و توقف شما به اون بستگی داره. یکی از اون کارهایی که باعث میشه لاستیکا عمر بیشتری داشته باشن و کارایی اونا رو افزایش بده، جابجا شدن جای تایرها با همه. سایش لاستیکا امری اجتناب ناپذیره. در هر صورت این اتفاق خواهد افتاد. شاید بپرسین اصلاً چه لزومی داره این کارو انجام بدیم؟ در پاسخ باید گفت با توجه به فاکتورهای مثل وزن متفاوتی که محورهای جلو و عقب تحمل می‌کنن، شعاع گردشی، فرمانپذیری متغیر و اینکه کدام محور محرکه، میزان سایدگی تایرها به مرور نامتوازن میشه. برای درک بهتر تایرهای محور جلو رو در یک خودروی دیفرانسیل جلو تصور کنید. این تایرها علاوه بر تحمل وزن موتور و گیربوکس به خاطر محرک بودن، بیشتر در معرض سایش قرار دارن و زمانی که ترمز گرفته میشه حدود 70% وزن خودرو به جلو وارد میشه. ضمن اینکه وظیفه تغییر جهت حرکت خودرو هم بر عهده تایر هاست. از این رو در بلند مدت ممکنه یکی یا هر دو تایر جلو غیر قابل استفاده بشن، در حالی که تایرهای عقب هنوز سالمند. نحوه صحیح جابجایی تایرهای خودرو. توصیه کارشناسان در این مورد اینه که هر 8 الی 10000 کیلومتر تایرها با هم جابجا بشن، یا اینکه شما میتونید بین هر تعویض روغن این کار را انجام بدید. جابجایی در اتومبیل‌های دیفرانسیل جلو. تایرهای محور جلو بدون تغییر سمت به محور عقب منتقل میشن، اما در این خودروها تایرهای عقب به صورت ضربدری به محور جلو جابجا میشن. جابجایی در اتومبیل‌های دیفرانسیل عقب. تایرهای محور جلو به صورت ضربدری به محور عقب منتقل میشن و تایرهای محور عقب نیز بدون تغییر سمت به محور جلو منتقل میشن، برعکس دیفرانسیل جلو. جابجایی در اتومبیل‌های دو دیفرانسیل. تایر جلو و عقب به صورت ضربدری جابجا میشن، یعنی تایر راست جلو جای خودش رو به تایر چپ عقب میده و تایر چپ جلو با تایر راست عقب جایگزین میشه. این همون کاریه که شما بهش نیاز دارین. اگه تا الان این ویدیو رو لایک نکردید، همین الان این کار رو انجام بدید و نظر خودتون رو توی بخش کامنت همین ویدیو بنویسید. منتظر ویدیوهای بعدی از این کانال باشید. فعلا تا بعد.